دیار زیبامنظر تاجیکان را قدم مبارک بهار و جشن فرخنده نوروز زیباتر نموده. آمدن نوروز دلها را امید می بخشد و تمام آرزو و نشاط آدمی را صحیفه می گرداند. تاجیکستانی عزیز طبیعت خاص را دارست. اگر در قسمت از این دیار درختان شکفته و زمین سبز شده، در قسمت دیگر هنوز سردی حکم دارد. ولی این سردی ها نمی توانند دلهای گرم شده مردم را سرد سازند، زیرا جشن نوروز مهمان خاندان هر یک تاجیک است. بهار صدقه اردو بهشتد، فدای سبزه و گلزار و کشتد. زی نوروزه که در آغوش داری، جهان گشته چون یک سرنوشته. بهار رسید و شاد و خورم گشتیم، از رفتن برف جمله بیغم گشتیم. دیدیم و چشیدیم بسد مهنت و غم، آخر به گل بهار همدم گشتیم. نوروز نوا آورد، خوب صوت و نوا آورد، بر عالم و بر آدم پیغام خدا آورد. براستی پیغام خدا به ما رسیده که بهار نازنین به سرزمین ما قدم‌های خود را گذاشته است و امروز ما یک گروه آموزگاران و دانشجویان مؤسسه دولتی کالج فرهنگی جمهوریوی به نام پرتاب بویدوکوف در صحن میدانچه ورزشی مؤسسه جمع آمده نوروز عجم را با یک شکوه و شهامت تجلیل کرده ایستاده‌ایم. نوروز یکی از عیدهای باستانی مردمی فارس و تاجیک است، یعنی روزی نو، سال نو و پیک نو است. عین زمان دانشجویان مؤسسه تعلیمیمان برای زنده گرداندن سنت‌های مردمی که مخصوصا به نوروز عجم خاص هستند در صحن مؤسسه تعلیمی عملاً این کارها را اجرا کرده ایستادند و به سهم تماشابینان حاضر عین زمان نمایش هنرهای مردمی و اینچنین کتاب‌های تازه نشری که به مؤسسه تعلیمی وارد گشتند و معرض تماشا گذاشته شدند. ای دوست فراموشم نکن، یادم کن، خاکستر کوچه‌ات شدم بادم کنه. گر بد باشم
گر بد باشم لعنت دنیا بسرم، گر نگ باشم یگان یگان یادم کن. جورا جان فصل بهاره گل و سه برگ قطاره، انمی دختر خوش رو عاشق کشته و زاره. چشمکا داغواری تو بگونام چی داری، نشوی عاشق زارم یا بزوری یا بزاری. قدک سرو بلندی سایه داره، چشمای تو خماره بقد جامعه بلخی کپا داره. هوا ستاره زاره هوا ستاره زاره، هوای نبهاره هوا ستاره زاره، هوای نبهاره. تو که یک آهوی مستی انا وقت شکاره، تو که یک آهوی مستی انا وقت شکاره. اگر من شاعرم شعرم تو هستی، اگر من عاشقم یارم تو هستی. اگر من یک درختی کهنه باشم بدان زیباترین بارش تو هستی. گهی بر دل گهی بر دیده باشی، دلم را خون کنی یار زنده باشی. البته جشن نوروز این یک عید مهر است، عید محبت است. در این روزهای نوروزی هر یک شهروند، هر یک ساکن دیار را ضرور است که او کینه و کدوات از سینه خود دور کند، با محبت وطن دوستی، انسان دوستی، بهر آبادی کشور عزیزمان همیشه کمر همت بندد و امیدوار هستیم که در آینده نیز چنین تجلیل جشن نوروز در کشور عزیز ما با یک محبت انسان دوستی، وطن پرستی و وطن دوستی برگزار خواهد گشت. شب بهار
سال نو ملی نوروز بین المللی یکی از جشن‌های باستانی ملت تاجیک میباشد و مردم تاجیک این جشن نیوگان را با شکوه و شهامت هر سال جشن میگیرند و تمام مردم تاجیکستان نوروز بین المللی را صمیمانه دوست می‌دارند، زیرا در فصل بهار این جشن ملی به میان میآید و از جشن‌های کهن‌ترین ملت تاجیک به شمار می‌رود. نوروز عجم عید نیوگان قدیمی است، نزدیک به دل‌های همه جشن صمیمی است و با افتخار و سرفرازی ما مردم تاجیکستان ابراز می‌داریم که نوروز جشن ملی مقام بین المللی گرفت و با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امروز این عید ملی ما در سرتاسر دنیا جشن گرفته می شود. واقعا هم نوروز همچون سنت ملی، سنت نیوگان ما در معرفی ملت تاجیک سهم بزرگ گذاشته است. آمد بهار و سیر گلستان غنیمت است، بزم وصال و غنچه خندان غنیمت است. با قامت خمیده روم سوی بوستان، نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است. دل دارم که از سلطان نترسد، زیبندی کنده و زندان نترسد. دل عاشق مثال گرگ گشنه که گرگ از هی هی چوپان نترسد.